شما کدوم گوری هستین ها؟ خیلی وقت دارم بهتون زنگ میزنم. منتظر من بمون میام. کاظم عجله کن بریم. یالا عجله کن بریم. چی شده مامان؟ چرا گریه میکنی؟ آره اون فرهان خواهرتو طلاق داد. چی داری میگی مامان؟ میرم از آبجی و پسرش حساب میپرسم چرا به دخترم ظلم میکنم. من هنوز زندم، میتونم ازشون حساب بپرسم. یالا بریم عجله کن. وای دخترکم وای. فرهان من تو رو خیلی عاقل فرض میکردم، اما تو به من اشتباه ثابت کردی. تو ثابت کردی که تو هم مثل مردای متعصب سر یه موضوع کوچیک حاضر میشی که زنتو طلاق بدی. تو یه بارم فکر نکردی که من چطوری تو صورت خواهرم نگاه کنم، چطوری جلوی خواهرزادم سر بلند کنم. من عذر میخوام مادر، من نباید اون کارو میکردم. من اشتباه خیلی بزرگی کردم. من واقعا نمیخواستم همچین کاری کنم، اما به خاطر ارسلان احساساتی شدم و این اتفاق افتاد. به خاطر این احساساتی شدنت قرار بود زندگی این دختر یتیم خراب بشه. به حرف پیوند زن و شوهر خیلی پیوند محکمی، اما نازکترین پیوند هم همین پیونده که با 3 کلمه از بین میره. اون بیچاره کاملا تو حالت بی‌اعتمادیه. برو این اطمینانو بهش بده که کنارش میمونی. به گفته شما من پیشش میرم، اما اون به حرفم گوش نمیده. خودتونم خوب میشناسیدش. میشناسم، همونو میشناسم، هم تو رو. واسه همین دارم میگم برو و از دلش در بیار. مادر چرا من همیشه برم از دلش در بیارم؟ همیشه اشتباهاتو اون قبول نمیکنه و چرا من باید برای آشتی پیش خطم بشم؟ یعنی تو میخوای اونو ول کنی؟ من این حرفو نزدم. این حرفو نزدی؟ پس پسرم دیگه حتی فکرشم نکن که این کارو کنی. حالا برو پیشش. خانم جان، راستش نصرت خانم با کاظم اومده. تو همینجا بمون، من میبینمشون. خانم بفرمایید شربت. ببر، نمیخوام بخورم. گم شو از اینجا. نصرت این چه طرز حرف زدنه؟ اینجا اومدم با شما حرف بزنم. از اولش هم سر دخترم حبو آوردید و اذیتش کردید. حالا میخواید طلاقش بدین؟ آفرین آبجی، آفرین. اینجوری کسی با یه غریبه نمیکنه که شما با خواهرتون کردید. هنوز طلاقش نداده. داداش فرهان کجاست؟ صداش بزن. اون اینجا نمیاد. تو ساکت باش. زرین تو خونه داری یاد نگرفتی؟ اینو چرا دعوا میکنید؟ همه تقصیر از اون پسرتونه. آره مقصره. چون تقصیر فرهانه الان دارم این طرز حرف زدنتون رو تحمل میکنم. تو این مورد حق دارید. هر کسی این اتفاق براش بیفته همچین کاری میکنه. اما نصرت، عصبانیت راه حل مشکل نیست. هم تو اینو میدونی هم من. و موند حرف فرهان. اون خودش واسه اشتباهش ازش عذرخواهی میکنه. اون که حتما باید عذرخواهی کنه. منم نمیذارم دخترم اینجا بمونه، حداقل تا وقتی که فرهان خونمون دنبالش بیاد و ازش عذرخواهی کنه. نصرت تو کار خوبی نمی‌کنی. این بهترین کار آبجی. اونم باید بدونه که ما پشت دخترمون هستیم. اون ظلمی که در حقش کرده رو باید حسابش رو بهمون پس بده. برو زرین، برو وسایلتو جمع کن. برو دیگه عجله کن.